بسم الله الرحمن الرحیم. مرحوم شهید صدر قطعا یک نابغه بود. این یه خصوصیتی است. خب ما آدم های با استعداد در حوزه های علمیه کم نداشتیم. آدم هایی که فهم داشتند، سلیقه داشتند، پشت کار داشتند و کارهای بزرگی انجام دادن. علمای بزرگ ما مثل همین مراجع بزرگی که در این مثلا 100 سال اخیر در ایران و عراق وجود داشتن، اینا همه مردمان بزرگی بودن، استعداد داشتن. منتها نابغه یه خصوصیاتی داره که در اغلب این افراد انسان این نبوغ رو احساس نمیکنه. مرحوم آقای صدر رضوان الله علیه به نظر بنده قطعا نابغه بود. یعنی کاری که از عهده او برمی آمد از عهده خیلی از فقها و علما و متفکرین حوزه های ما بر نمی آمد. فضای دید بسیار وسیع، فهم نیازهای دنیای اسلام، پاسخگویی سریع و آماده به خواسته ها. خودشون همین البنک اللاربوی رو در جواب درخواست دولت پاکستان نوشت. اونا میخواستن یک کاری اینجوری درست کنن، ایشون بلافاصله این رو فراهم کرد و فرستاد برای اونها. اونطور که شنیدم یه نابغه ای بود ایشون، واقعا مسائل رو میفهمید، مسائل رو حدس میزد. ایشون در نجف ارتباط تام و تمامی با امام نداشتن، به طور معمول یه ارتباط خیلی ضعیفی با بیت امام و با تشکیلات امام ارتباطشون خیلی زیاد نبود. ولیکن به مجرد اینکه انقلاب شد و امام اومدن ایران، ایشون اون حرف معروف رو زد که ذوب به شاگردان خودش گفت ذوب بشید در امام خمینی همچنانی که او در اسلام ذوب شده. این حرف از ایشون معروف. این خیلی شناخت لازم داره، خیلی فهم اوضاع لازم داره که بفهمه که قضیه چیه. مسئله انقلاب، ما کسانی داریم که تا همین امروز که قریب 40 سال از انقلاب میگذره هنوز درست نفهمیدن این انقلاب چی بود و چی شد و چه اتفاقی افتاد. این آدم اون روز درک کرد انقلاب رو و مسائل و مفاهیم انقلاب رو. اینا نبوغه، یعنی شناخت درست محیط را، پیرامون را، علم را، بیان را، کیفیت تبیین را، اثرگذاری را. این نظریه پردازی که آقای اشکوری فرمودن این خیلی مسئله مهمی است. راست میگن ایشون. حکومت و نظام اجتماعی بدون نظریه امکان نداره که باقی بمانه، اولا به وجود بیاد یا باقی بمانه یا رشد بکنه. این آدم نظریه پرداز بود. این انسان برجسته بود. به نظر من شخصیت آقای صدری شخصیت حالا کم نظیر، حداقل بگیم در بین، اگر نگیم بی نظیر، به نظر من کم نظیر بود. خب حالا ما داریم کسانی با استعدادهای خوب الحمدلله در حوزه های علمیه. حالا در قوم که ما میدونیم و میشناسیم افراد زیادی هستن، لکن اون نبوغ یه چیز دیگری بود که در ایشون وجود داشت. به هر حال به نظر من این کار یک حسنه است که شما دارید دنبال میکنید و انشاءالله که این حسنه شما مورد قبول الهی قرار میگیره و برکت پیدا میکنه و کشجرة طیبه انشاءالله خواهد بود که اصلها ثابت و فرعها فی السماء تؤتی اکلها کل حین باذن ربها. انشاءالله در آینده رشد پیدا خواهد کرد. انشاءالله خداوند درجات اون شهید عالی قدر رو عالی کنه و خداوند اجر داد به این مرد بزرگ که شهادت رو نصیب او کرد. اونم اون شهادت دشواری که ایشون مبتلا شد و دچار شد. امیدواریم که انشالله خدای متعال روز به روز روح ایشون رو نزدیکتر و مقربتر کنه به خودش و درجات ایشون رو عالیتر کنه، انشالله با اجداد طاهرینشون محشور بشن. السلام علیکم و رحمت الله.